سلام و درود به همه دوستای خوبم. امیر نجفی هستم. خوش اومدید به یک قسمت جدید از دوره ریاکت جی اس. خب بچه امروز میخوایم یه مبحثی رو یاد بگیریم به اسم use callback. use callback یکی از هوک های نیتیو ریاکته که به ما کمک میکنه کدمون بهینه تر و اپتیمایز تر بشه. پس اگه علاقه مندین به یادگیریش با من همراه باشید. خب بچه ها اگه اتون باشه ما تو قسمت های اول ریاکت اومدیم بعد از اینکه لایف سایکل و استیت رو یاد گرفتیم یه قسمتی بود باید اپتیمایز کردن که ما به صورت اولیه تمام چیزایی که برای اپتیمایز بود رو به شما آموزش دادیم. حالا میخوایم بیایم یکم پیشرفته تر با استفاده از هوک هایی که تو ریاکت هست بیایم یه سری باگایی که این وسط هست رو بگیریم و کد رو بهینه تر کنیم. خب ببینید من الان تو صفحه هومم دو تا کامپوننت دارم، تایتل و باتن. درست شد؟ یه دکمه دارم و یک تایتل دارم اینجا و اینجا و همونجوری که میبینید جفت کامپوننت دکمه و تایتل من یوز ممو. پس طبق چیزی که تا الان یاد گرفتیم من هر کامپوننتیم فقط چی میشه؟ یک بار رندر میشه. حالا من میخوام یه دکمه بزنم و یه کانتر که به چیکار کنه یه ست استیتی رو اینجا برای من انجام بده. میگم که یه دکمه دارم توش میزنم کانتر و اینجا میزنم اینکریز، یعنی زیاد کن این کانتر. کانتر چیه؟ کانتر یه استیت خیلی ساده است که دیفالتش هم صفره. یوز کانتکست چیه؟ یوز استیت. خب پس من الان یه کانتر دارم که صفره. حالا من میخوام این دکمه رو که کلیک کرد چیکار کنم؟ هندل اینکریز کانتر رو انجام بدم. خب که میشه ست کانتر به اضافه یک و این رو میدم توی آن کلیک این دکمه. حالا ببینید میخوام منظورم بگیرید. من الان تایتل و باتمم یوز مموه و هیچ کدوم از پراپرتی هایی که اینجا پاس میدم، نه این فانکشن نه این تایتل نه تایتل هایی که میدم عوض نمیشن. پس اینا دیگه نباید ری رندرشن. درسته؟ من توی جفتشون یه کنسول لاگ گذاشتم که وقتی که رندر میشن یه کنسول لاگ به من بدن. پس من برای بار اول رندر شد. من وقتی اینو اینکریز میزنم یه اتفاقی داره میفته بچه‌ها. تایتل من داره با یوز ممو خیلی قشنگ کار میکنه و رندر نمیشه، ولی دکمه من داره رندر میشه. شما با خودتون میگین که مگه این ممو نیست؟ من هیچ کدوم از اینا رو که عوض نکردم، بهش نه لودینگ دادم نه هیچی، چرا این داره با هر استیتی دوباره رندر میشه؟ این به خاطر فانکشن ماست بچه. ما هر بار که ست استیت میکنیم و فانکشنمون ری رندر میشه، این چون یک فانکشن هست همیشه یه ولیو جدید برمیگردونه. یعنی این هر بار بچه این کالبک ما هر سری یه ولیو جدید داره که توی پراپس وقتی اینجا فایر آلرت رو بهش پاس میدیم این هی فکر میکنه که این یه ولیو جدید داره، برای همین میاری رندر میکنه. من الان اگه این فانکشن رو بردارم، این کالبک رو بردارم و آن کلیک رو ازش نگیرم، بهش پاس ندم مثلا، ببینید چی میشه. دیگه ری رندر اضافی نداره، دکممون ثابت واسطاد. خب پس گفتیم چرا اتفاق میفته وقتی که ما آن کلیک به صورت یه کالبک توی چایلدمون داریم میگیریم و تو پرنت هم داریم یه فانکشن بهش پاس میدیم، میگیم این فانکشن هم عوض نمیشه، خیلی استاتیکه، میگیم مهم نیست. تو جاوا اسکریپت وقتی داره هر باری رندر میشه این فانکشن ولیوش یه ولیو جدیده. خب اوکی آقا، چجوری اینو هندل کنیم؟ ما میگیم یک هوک هست به اسم use callback. خب اسمش هم هست، یعنی میخوایم از یک کالبک استفاده کنیم. کافیه این فانکشنمون رو بندازیم توی use callback و دقیقا مثل یوز ممو، یوز افکت و همه چی یه دیپندنسی میگیره.
خب حالا اتفاقی میفته چیه؟ یوز کال بک میاد این فانکشن رو فقط یک بار برمیگردونه تو فایر آلرت و مقدارش ثابته. کی عوضش میکنه؟ وقتی که این دپندنسی عوض شد. دقیقا مثل کاری که تو یوز افکت و یوز ممو و جاهای دیگه داریم. این دپندنسی مثلا من اگه کانتر رو بهش بدم الان میبینید چه اتفاقی میفته. پس وقتی من از یوز کال بک استفاده میکنم فایر آلرت چی میشه؟ مقدارش ثابت میشه و دیگه چایلد من این اینپوتی که تو پراپساش داره میگیره رو به عنوان یه ولی جدید نمیشناسه و ریرندر نمیکنه و یوز ممو ریرندر نمیکنه. خب الان دیدیم که این درست شد، فانکشن هم داره کار میکنه. حالا من اگه همین استیت رو بهش بدم چی میشه؟ کانتر رو بهش بدم و بزنم هی و بعدش کانتر رو چاپ کنم. توی آلرت از این چیزا نداریم. اوکی، من میتونم یه تمپلیت استرینگ بدم و اینجا بزنم کانتر. خب حالا چه اتفاقی میفته؟ الان ببینید دوباره داره همون اتفاق میفته. چرا؟ چون من گفتم من میخوام آخرین ولیو کانتر رو داشته باشم، چون میخوام چاپش کنم. برای همین هر باری که ری رندر میشی آخرین ولیو کانتر رو بیا بریز تو این و یک بار این فانکشنمو دوباره ولیوشو عوض کن بفرست اینجا. برای همین این فانکشن وقتی میاد تو این قرار میگیره کانتر آپدیت میشه، این ولیوش عوض شده و آخرین ولیو کانتر توش قرار گرفته و میتونیم ما از استیت کانترمون توش استفاده کنیم. ولی وقتی که ما قراره اینجا مثلا 20 تا استیت دیگه داشته باشیم و اینا عوض شن، قرار نیستش که این دکمه دوباره رندر بشه. برای همین فانکشنمون رو، فانکشنی که میخوایم بدیم به پراپرتی چایلدمون رو از یوز کال بک باید استفاده کنیم. خب این باعث میشه که ما کد کامپوننتمون کاملا اپتیمایز بشه. یعنی من الان که اینجا فعلا کاری با استیت ندارم و میخوام فقط یه هی آلرت کنم یا بفرستمش توی صفحه دیگه یا یک ریکوست اصلا اکسیوس بزنم بیگ دیتایی رو فچ کنم، ربطی به این کانتر نداره. کانتر مثلا این ور داره استفاده میشه. من دیگه دکمم به هیچ عنوان ریرندر اضافی نمیشه. خب واقعتش همین بود، خیلی کوتاه خیلی مفید. یه بار دیگه من فقط میام اینجا براتون کلیاتش رو توضیح میدم. گفتیم که ما کامپوننت هامون چیزی که قبلا توضیح دادیم بود که ما یوز مموشون میکنیم. وقتی یوز ممو میکنیم فقط زمانی که پراپرتی که داره وارد میشه عوض بشه این کامپوننت ری رندر میشه و ولیو جدید رو که از پراپ گرفته رو میاد رندر میکنه. وقتی پراپسی عوض نشده اینجا ری رندر اضافی نداریم. گفتیم یه حالت اکسپشن داره. وقتی که ما توی ورودیمون داریم چیکار میکنیم؟ یه کال بک میگیریم، مثل آن کلیک، مثل هر چیز دیگه که توی فانکشن قرار اتفاق بیفته، هندل دیتا چنج یا هر چیز دیگه ای. خب ما وقتی که ورودی پراپسمون یه کال بکه یه اتفاق میفته، اونم اینه که این ممو دیگه کار نمیکنه. این شروع میکنه به ری رندر کردن اضافی. هر سری که صفحه‌مون ری رندر میشه، پرنتمون ری رندر میشه، چایلدم ری رندر میشه. چجوری میتونیم جلوشو بگیریم و چرا این اتفاق میفته؟ گفتیم این به خاطر این اتفاق میفته که اگه ما این فانکشن رو در نظر بگیریم، هر سری که این کد پرنت داره ری رندر میشه اینو داریم مساوی قرار میدیم با یک فانکشنی. این هر سری یک ولیو جدید انتساب میکنه به فایر آلرت ما. پس هر سری که پرنتمون رندر میشه ما یک انگار جاوا اسکریپت فکر میکنه که ما فایر آلرتمون عوض شده، چون داریم نسبتش میدیم به یک ولیو جدید. خب و نمیتونه تشخیص بده که این همون فانکشنه و هیچ تغییری نکرده. حالا میخوایم چیکار کنیم؟ این رو
بیایم کاستومایزش کنیم و فقط وقتایی ولی جدید بهش بدیم که نیاز داریم. گفتیم از یه چیزی استفاده میکنیم به اسم use call back که به صورت نیتیو از ریاکت ایمپورت میشه. use call back چیکار میکنه؟ اولین بار که میاد ران میشه این فانکشن رو میسازه و میدش به فایر آلرت و دیگه تموم میشه. فایر آلرت دیگه عوض نمیشه. مهم نیست چند بار شما میان اینو ریرندر میکنید. فایر آلرت دیگه عوض نمیشه. تا کی؟ تا وقتی که استیتی بهش بدین، یه دپندنسی بهش بدید که بگید من میخوام از این دپندنسی تو این استفاده کنم. برای همین شما وقتی که این استیت عوض شد بیا دوباره این فانکشن رو بساز با آخرین ولیویی که توی دپندنسی داری و مساوی این قرار بده. ما میگیم که من اگه اینجا از کانتر استفاده کنم چی میشه بچه‌ها؟ یک بار اول اومد اینو ساخت و کانتر من صفره. من اینکریز میدم و آلرت میکنم کانتر من هنوز صفره. چرا؟ چون که این همون اول یه بار اینو ساخت خب و دیگه آپدیتش نکرد. مهم نیست، این همون لحظه کانتر هر چی باشه همونو میگیره. وقتی که من میام تو دپندنسی کانتر رو پاس میدم رسما دارم میگم که هر بار کانتر ست کانتر انجام شد و کانتر عوض شد تو بیا دوباره اینو بساز. برای همین من تو فانکشنم میتونم آخرین ولیو کانتر رو بگیرم و این دیگه دست خودمونه که کی میخوایم این کامپوننت باتن رو ریرندر کنیم. هر زمانی که شما دپندنسی داشته باشین که رو این کالبکتون تأثیر بذاره دکمتون هم ریرندر میشه با کالبک جدید. بنابراین شما یک کد اپتیمایز دارید، دو تا کامپوننت دارید، کامپوننتاتون کالبک دارن و به هیچ عنوان ریرندر اضافی نمیشن. اگه تا اینجای کار خوشتون اومده حتما دکمه لایک و سابسکرایب رو فشار بدید و اون زنگوله رو بزنید که آخرین ویدیوهایم که من آپلود میکنم اولین نفری باشید که نوتیفش رو دریافت میکنید. روز خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار.